قسمت چهارم، خرگوش سفید. چی کار میکنی؟ طرف خطرناکه. کجا میری کوچولو؟ اینجا میدون مینه. جلوتر نرو، خودتو به کشتن میدی. نه اون طرف نرو. تا چند کیلومتر هیچ جنبنده‌ای نمیتونه از اینجا عبور کنه قربان. یه نفر هست که میتونه. منظورتون رو نمیفهمم. اسمش ابراهیمه، تو شاخه اطلاعات عملیات. هنوز نتونستیم بزنیمش چون من باید کارشو تموم کنم. اسمشو نشنیدم قربان. چون فرمانده نیست، بسیجیه. حس میکنم همین دورو بره. نترس کوچولو، آروم باش.
میخواست ما نجات پیدا کنیم و موفق شد. به خاطر جون من و تو خودشو به خطر انداخت. خبر رسیده به اسیا خیلی پیشروی کردن. هر طور شده باید جلوشونو بگیریم. نباید بذاریم بیان جلو وگرنه قیچیمون میکنن. عمرن بتونن. ببخشید، منظورم اینه که خیالتون راحت باشه. ما اجازه نمیدیم هیچ جنبنده ای از اینجا رد بشه. با اراده‌ای که من تو چهره بچه ها میبینم و با توکل به حضرت حق از این آزمونم رو سپید بیرون میایم. ولی خب این عملیات حاجی، تا رزمندایی مثل ابراهیم داریم غم نداریم. خدا پشت و پناه همتون. حاجی جان، زمان عملیات حدوداً مشخص شده یا هنوز تصمیمی گرفته نشده؟ نزدیکه برادر، نزدیکه. زمانشو نمیتونیم بگیم. حالا فهمیدم حاجی جان. پس ابراهیم واسه همین رفته شناسایی. تا غروب باید برگرده. گفت میرم یه گشتی اطراف خط میزنم برمیگردم. دیدیش بگو عباس کارت داره. به روی چشم حاجی جون. اونهاش داره میاد. خودشه؟ از کجا فهمیدی ابراهیمه؟ از اینجا که چیزی معلوم نیست. حاجی جون، ما بچهای میدون خراسون از دور حضور همدیگر رو حس میکنیم. بو بکشیم همو پیدا میکنیم. موتور سواری ابراهیم هم که از مسافت خیلی دور معلومه. یعنی چطوری موتور میرونه؟ آها، چجوری الان میگم. خدایی حاجی نگاه کن چجوری ویراژ میده. کارش خیلی درسته. مدامم چراغ میزنه. فرقی نمیکنه تو بیابون و میدون میرم چراغ میزنه. ما که حکمت این کارو نفهمیدیم. والا منم نفهمیدم چرا. حتما این یه رازه. چرا اون ولی رفت؟ حاجی با اجازه. یا علی، سلام منو بهش برسون. بگو یه سری به من بزنه. به روی چشم. سلام، اینو از کجا پیدا کردی؟ سلام. مواظبش باش تا من برگردم. رو چشم. کجا میری؟ بیا پیش خودم. وایسا دیگه. وایسا. چه خبر اینجا؟ هیچی حاجی جون. یه خرگوش دنبال محسن کرده بود. نه ببخشید، یه محسن، یعنی محسن. خیلی خوب، آماده بشین که وقت نمازه که خوندیم دوباره باید بریم شناسایی. با نام آقا زین العابدین انشالله دشمن رو زمینگیر میکنیم. انشالله. توکل به خدا. محسن استراحت بسه. خب تعریف کن دیگه، چه خبره محسن جان؟ نفهمیدی حاج عباس با هم چی کار داره؟ نکنه میخواد تاریخ عملیاتو بگه. به تو که چیزی نگفت ها؟ نه والا، باور کن از این ور اونور تعریفتو میشنوه. یعنی تو نفهمیدی عملیات کیه؟ نه والا، چیزی بروز نداد. تو که خوب میشناسیش. بپا! نترس، یه خودت از من قهرمان نساختی. پس چرا میترسی؟ نترس بابا، من اینجا.
گفتم که نترس. ابراهیم جان یه کاری بکن. راه دیگه ای نیست هستون بریم؟ چرا هست؟ میندازیم از تیر دو قلو میریم. حرفا میزنی ها؟ راه کدومه؟ آبراه و خلاف جهت آب که ما رو نبینن. مگه ما رو دیدن؟ نه علکی دارن شلیک میکنن. اومدیم شناسایی یا اخوی ماهیگیری که نیومدیم. این مسیر سختره. یه از دیدشون خارج میشیم. یعنی امتره؟ بیا بشین پشت فرمون، من برم بیرون ببینم چه شده. من رانندگی بلد نیستم. فقط فرمون رو محکم نگه دار. همین. باشه ولی اگه راه افتاد چی؟ یا بلی هوا که روشن باشه پیدا میکنم. ابراهیم یه پهلوانه، اون ماشین رو راه میندازه، اون میتونه این کار بکنه. ذکر و نمونه های ابراهیم همیشه مشکل خوش است. کمک نمیخوای؟ فرمون رو بل نکنی ها، همونجا جات امنه. ابراهیم جان کم آوردم، ترسیدم. یکم نوحه بخون. باشه دل بده به سالار شهیدان. دوباره مرغ دلم میل کربلا داره. محسن ماشینو بذار تو دنده، گاز بده. دال وسطی ترمز بگیر. یعنی ابراهیم رفت زیر ماشین. پسر جون تو فرق بین پدال گاز و ترمز رو نمیدونی؟ ببین چی به روز من آوردی آخه. تو زنده ای؟ گفتم که بلد نیستم. اصلا نمیفهمم تو اینجا چی کار میکنی. یه تنه میتونی یه محل رو زمینگیر کنی. ببخشید خیلی ترسیده بودم. به خیر گذشت. باید برگردیم قرارگاه با موتور بریم شناسایی. بسیه ما رو دیدن. ابراهیم کجایی؟ الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر. آشور باید حرکت کنیم.
کجا بریم؟ همه طرف بسته است. بلند شو، الان اینجا رو میگیرن زیر آتیش. میاد سمت ما مگه نه؟ الان برشون میگردم. سلام. حالت چطوره؟ بهتری؟ سلام حاجی جون. بهترم. بدنم خیلی کوفته است. روز سختی و پشت سر گذاشتیم ولی خوب ساکت شدن. خدا رو شکر موفق شدیم. با کمک و همت دوستمون آقا ابراهیم. ببینم راستی ابراهیم کجاست؟ میخوام ببینمش. پیداش نیست. این پسر اصلا نمیفهمه خستگی چیه. رفته یکی از مجروحای شناسایی رو بیاره. خدا بهش قوت بده. واقعا اگه امروز این پهلوون نبود. آره شنیدم چه رشادتی به خرج داده. میگن تا اینجا کولت کرده و آوردتت. درسته؟ مجروح شده بودم حاجی جون. ولی بچه ها میگن اون موقع مجروح نبودی. اگه ابراهیم اومد بگو حتما یه سر بیاد پیش من. به سعادتت رسول، به آرزوت رسیدی رفیق. ای قاصد دل برسان به حسین پیام مرا، ای آه رسا برسان به حسین سلام مرا. یا سید و شهدا خودت کمکمون کن. اینجا چی کار میکنی؟ الان خلاصش میکنم تا توی میدان مین واسه ایرانی ها معبر باز نکنه. الله اکبر. بیا پیش من نترس. بیا. الله اکبر الله اکبر الله دشت فکه بهمن 61
خمینی رهبر، خمینی رهبر. درود بر رزمندگان اسلام، درود بر رزمندگان اسلام. کی خسته است؟ دشمن. کی خسته است؟ دشمن. گردان در اختیار خود. بدنتون رو عادت بدید به جرعه نوشیدن آب. ممکنه چند روز تو منطقه آب گیرتون نیاد. جیره‌بندی آب مسئله مهمی. قسمت پنجم، فک آخرین میعاد. سریع‌تر، زود باش برادر. یکم بیا عقب. حالا با دست چپ خودتو خلاص کن. ماشاءالله. حواستون باشه عملیات تو شبه. شاید زیر خمپاره و توپ دشمن باشین. پس نباید تو معبر گیر کنین. حاجی چشمت روشن. سلامت باشی. اما بابت چی؟ رفیقمون اومده حاجی. کدومشون؟ ابراهیم. چی؟ گفتی ابراهیم؟ ابراهیم واقعا اومده فکه؟ آره حاجی جون اومده. ابراهیم کی رسید؟ صبح رسیده. از صبح تا حالا سرش هم شلوغه. خیلی ها رفتن دیدنش. خیلی باحال این ابراهیم. بس که با صفاست این بشر. خلاصه اینکه خیلی دلم برای بچه ها تنگ شده بود. این شد که تصمیم گرفتم زودتر برگردم پیشتون. یالا یالا حاجی مجازه. اینجا رو سلام علیکم پهلوون. سلام علیکم و رحمت الله. عباس آقای گل، خوش اومدی. بفرما بفرما. علی آقا چادر خودته. چاکرم بفرمایید. خب ابراهیم خوبی؟ مادر داداشا خوبن؟ دومی آره، اولی نه. خب با اجازه یا علی مادر التماس دعا. خب ستاره سوئل شدی داشه ابراهیم. معلومه کجایی مشی؟ زیر سایه شما. علی جان چرا غریبی میکنی؟ بیا جلوتر. مخلصم. از محل چه خبر داشه ابراهیم؟ سر جاشه. دیگه تو شهر حس خفگی بهم دست میده عباس. همش خدا میکردم زودتر مجروحیتم خوب بشه، برگردم جبهه. بعد از ظهر یه دوری بزن تو منطقه. میخوام نظرتو بدونم. خبریه؟ آره خبرای خوب. عملیات داریم. نظرش چی داشت ابراهیم؟ خوب نیست علی. چطور دشت صافم کرد؟ یعنی چی؟ رزمنده ها کجای این زمین باز میخوان پناه بگیرن؟ شناساییش خیلی سخت و پیچیده بود. غیر از صافی منطقه و کانال، بعضیا کلی مانع و مین تو این دشت کار گذاشتن. کاری که گفتی انجام دادم. بیا سوار شو تو راه حرف میزنی. کدوم کارو میگی انجام دادم؟ من یه نگاه به منطقه انداختم. خب منطقه مثل کف دست صافه.
وضعیت شناسایی منطقه چطوره؟ بچه‌های اطلاعات شناسایی خیلی زحمت کشیدن. من که خیلی نگرانم. به نظر چند روز دیگه عملیات داریم؟ نمیدونم. دارم میرم جلسه فرماندهی عملیات. حتما اونجا در موردش صحبت میکنیم. بس نگه دار من پیاده شم. نه بابا وایسا. اتفاقا یه عزیزی گفت حتما ابراهیم هادی رو با خودت بیار بعد جلسه دعای توسل بخونه. کی؟ هم اسمت هم هست. ابراهیم همت؟ باریکلا. بس بزن بریم. چه مدلی بزنم داشت ابرام؟ خودتو لوس نکن. نوبت منم میشه. مدل 4 را بزن. یادش بخیر. کسی بوده که تو مدرسه موهاش مدل 4 را زده باشن؟ بله من. عجب. تو چی علی؟ حتما برادر، بسیار تا بسیار تنبیه شدم تو مدرسه، از جمله تراش چهارراهی سر. پس چرا دستتو بالا نبردی؟ دستم بنده. خب داشت ابرام. بابا آقا مرتضی از این طرفا تو هم دل طاقت نیبود؟ آره، وقتی شنیدم عملیات نزدیک خودم رو رسوندم. بابا برادرها اصل جنس تشریف آورد. حاجی موهاش یه صفایی بده. نه نمیخوام داداش، نمیخوام. چرا میخواد؟ قیافت بدون مو خوشگلتره. بچه ها بگیریدش این تازه دوماد و نذارید در بره. یاری بچه چیزی بیا نزدیم، همه چی رو جمجور کنیم. دادش کنم بس چه نمیدونم. آرزو باشته خواهی که چک کن. داشت ابرام خیلی نورانی شدی. روزی که آقای بهشتی شهید شد خیلی ناراحت شدم، اما به خودم گفتم خوش به حالش که با شهادت رفت. حیف بود با مرگ طبیعی از دنیا بره. اصغر وصالی، علی قربانی، قاسم تشکری، خیلی از رفقای منم رفتن. طوری شده که رفیقام تو قطعه شهدا بیشتر از بچه مردمن. همه رفتن، دل ما رو خون نکن دیگه ابراهیم. خرمشهر آزاد شد و یه عملیات دیگه تو راهه. شهادت لیاقت میخواد، هرچند توکلم به خداست. خیلی دوست دارم شهید بشم، اما خوشگلترین شهادت رو میخوام. خوشگلترین شهادت دیگه چیه؟ اینکه جایی بمونی که دست احدی بهت نرسه، کسی هم تو رو نشناسه، خودت باشی و آقا مولا هم بیاد سرتو به دامن بگیره. این خوشگلترین شهادته. داشت ابرام تو رو خدا اینطوری حرف نزن. دلم میخواد جوری شهید بشم که هیچ کس به زحمت نیفته، حتی یه وجب از خاک این مملکت رو اشغال نکنم، حرفی ازم نباشه. گمنام. خب بیا با گروه فرماندهی برو شده. میخوای با آقا عباس بگم؟ هر جام لازم شد کمک میکنی. نه میخوام با بسیجیه باشم. خب مهمات برای چی بگیرم؟ فقط 2 نارنجک، اسلحه اگه احتیاج شد از بعثی‌ها میگیریم. دوست دارم قبل رفتن عباس رو ببینم. بفرما، حلال زده است. حاجی داره میاد. کجایی داشت ابرام؟ بیا با ما بریم. حاجی هر چی بهش میگم با گروه فرماندهی برو، میگه با بسیجی‌ها راحت‌ترم. آره داشت ابرام؟ بله، این یادگار برای تو عباس. نه ابرام جون، پیش خودت باش، احتیاجت میشه. من بهش احتیاجی ندارم. ابرام جون، برای عملیات 2 مسیر عبوری داریم. بچه‌های رزمنده از مسیر اول عبور میکنن. من با یه سری از بچه‌های اطلاعات و فرمانده ها از مسیر دوم میایم. تو هم با ما بیا. من از مسیر اول با بچه‌های بسیجی میرم. اشکالی نداره که ها؟ نه. این چه حرفیه پهلوون؟ بیا مادر از حرم بیرون، سر به بستانت می رود میدان.
بیا مادر از حرم بیرون، سر به بستانت می رود میدان. کفن بنما بر تن قاسم، مونس جانت می رود میدان. بیا مادر درد دل گویم، این دم آخر با تو از احسان. مکن دیگر بعدم ای مادر، گریه و زاری ناله و افغان. اگر دیدی پیکرم را در خاک و خون غلطان، صبر کن مادر. اگر دیدی پیکرم را در خاک و خون غلطان، صبر کن مادر. اگر دیدی رأس من بر نی چون مه تابان، صبر کن مادر. برادرم امشب یا به دیدار معبود می رسید، یا باید مثل عمه سادات اسارت و تحمل و قهرمانانه مقاومت کنید. السلام علیک یا فاطمه الزهرا، سلام الله علیها. دشمن 3 کانال به موازات خط مرزی حفر کرده تا مانع پیشرویمون بشه. غیر از کانال، یه سری موانع مثل میدان مین و سیم‌های خاردارم در طول مسیر حرکت ما قرار داره. انشاءالله نزدیک 2 پاسگاه طاووسیه و رشیدیه که برسیم، مرحله اول عملیات تموم میشه. اون وقت رزمنده های تازه نفس لشکر سید الشهدا وارد میشن و برای ادامه عملیات به سمت الاماره حرکت میکنن. مسیر حرکت شما یه راه باریک ما بین میادین مین خواهد بود. انشالله همه شما برادرای گردان کمیل و خدشکنان به اهداف از پیش تعیین شده خواهید رسید. برادرها بلند شین، باید زودتر راه بیفتیم. چی شده برادر بانکدار؟ وقت رفتنه؟ آره اخوی، نباید زمان از دست بدیم، باید راه بیفتیم. وقت نماز شد برادر. وای نمیستیم برا نماز؟ نه،
نیت کن تو حرکت بخون. برادران نیت کنید نماز مغرب و عشا رو تو حرکت میخونید. الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا أشهد أن أمير المؤمنين علي ولي بسم الله